باشندگان کشور میگویند همواره با بلند رفتن ارزش دلار در برابر افغانی بهای مواد خوراکی افزایش می‌یابد، اما حالا که ارزش افغانی در برابر دلار بلند رفته است بهای مواد خوراکی در پایتخت به گونه لازم کاهش نیافته است. زمانی که دلار 105 افغانی تبادله میشد، بهای یک بوری آرد 2400 افغانی، یک بوری برنج 2700 افغانی و 16 لیتر روغن 2800 افغانی به فروش می رسید. اما اکنون که یک دلار کمتر از 86 افغانی تبادله می شود، بهای یک بوری آرد 2100 افغانی، یک بوری برنج 2500 افغانی و 16 لیتر روغن 2420 افغانی به فروش می رسد. بیکاری زیاد است. دلار با وجود از این که پایین می آید فامد نرخ بازم در جای خود استاد است. در همین حال شمار از دکانداران می گویند بازرگانان بهای فروش مواد خوراکی را به دلار بلند بردند. روغن این نمیاله که در بازارهای کابل سودا میشم، این نرخ واجبیش از نرخ خارجی که ارزان است. وقتی که نو از نرخ از خارج بگیریم، از مالزی نرخ بگیریم، این نرخ پایین تر از نظر بود است. نرخ جهانی در مجموع مواد خوراکی و شکل بسیار سرسام‌آورش بعد از جنگ اوکراین بلند رفته و تاثیرات بسیار منفی روی نرخ در افغانستان هم گذاشته. از سوی هم اتاق تجارت و سرمایه گذاری مشکلات بانکی را یکی از چالش‌های عمده بازرگانان در انتقال پول به بیرون از کشور می‌داند. هم از امارت اسلامی و هم از جامعه جهانی می‌خواهیم تا شرایط داد سود بانکی را به مردم افغانستان مساعد ساخته باشند. افغانستان بیشتر مواد خوراکی خود را از ایران، پاکستان و آسیای میانه وارد می کند، اما بخش زیاد نفت کشور از ایران، روسیه و ازبکستان وارد می شود.